مارجی ولما بارفیلد یک قاتل زنجیره‌ای آمریکایی بود که به جرم یک قتل محکوم میشه، اما در واقع اون مرتکب 7 قتل شده بود. اون اولین زن در ایالات متحده بود که پس از سرگیری مجازات اعدام در سال 1976 اعدام میشه و اون همچنین اولین زنی بود که به روش تزریق مواد کشنده اعدام میشه. ولما بارفیلد در 29 اکتبر 1932 در کارولینای شمالی متولد میشه. طبق گزارش‌ها پدرش اون رو بسیار مورد آزار و اذیت قرار میداد و مادرش هم دخالتی نمیکرد و مانع خشونت همسرش نمیشد، تا اینکه ولما با ازدواج با توماس در سال 1949 از خونه پرآشوبش فرار میکنه و این زوج 2 فرزند داشتن. طبق اون چیزی که گفته شده این زوج بسیار هم خوشبخت بودن تا زمانی که ولما طبق دستور پزشکان مجبور به عمل جراحی و برداشتن رحمش میشه. بعد از اون دچار کمردردهای شدیدی میشه و این وقایع منجر به تغییر رفتاری در ولما و در نهایت اعتیاد ولما به داروهای تجویزی شد. در این میان توماس هم به نوشیدن افراطی الکل روی میاره و یواش یواش مشاجرات بین اونها شروع میشه، تا اینکه روزی بعد از حال رفتن توماس و ولما و فرزندانش خونه رو ترک میکنن. وقتی برمیگردن خونه رو دچار آتش سوزی میبینن و توماس هم در آتش سوزی درگذشته بود. چند سال بعد ولما دوباره ازدواج میکنه، اما چند ماه بعد همسرش بر اثر عوارض قلبی از دنیا میره. اون به 7 فقره نوشتن چک های بی محل به 6 ماه زندان محکوم میشه، اما بعد از 3 ماه دوباره از زندان آزاد میشه. در سال 1976 ولما شروع به مراقبت از سالمندان میکنه. سالمند اول بیمار میشه و در 29 ژانویه 1977 از دنیا میره. کمی بیشتر از 1 ماه بعد سالمند دوم هم علائمی مشابه همسر دومیش رو که دچار عوارض قلبی شده بود رو تجربه میکنه و در 1 مارس درگذشت که البته اون بعدها به قتل اعتراف میکنه. سال بعد اون شغل دیگری رو به عهده میگیره. این بار از فردی 76 ساله که پاش شکسته بود نگهداری میکنه. در 4 ژانویه 1977 همسر اون رو هم به قتل میرسونه. یکی دیگر از قربانیان ولما استوارت دوست پسرش بود. ولما بارفیلد از ترس اینکه دوست پسرش متوجه کارهای ولما بشه، چرا که اون چک‌های جعلی به حسابش جعل کرده بود، سم موش حاوی آرسنیک رو در لیوان آب جوش میریزه و به خورده دوست پسرش میده و اون رو در 3 فوریه 1978 میکشه. این بار جسد رو کالبد شکافی میکنن و متوجه وجود سم آرسنیک در بدن مقتول میشن. پس از دستگیری ولما جسد دیگر قربانی‌ها رو هم نبش قلب کردن و آثاری از آرسنیک رو در اونها پیدا کردن. ولما بارفیلد در زندان مرکزی در کارولینای شمالی در منطقه مخصوص زندانیان مستعد فرار و بیماران روانی زندانی شد، زیرا در زمان حبس اون هیچ محل مشخصی برای زنان محکوم به اعدام وجود نداشت و اون تنها زن محکوم به اعدام اون زمان بود. اون در طول مدت اقامتش در صف اعدام به یک مسیحی معتقد تبدیل شد. چند سال آخر عمرش رو صرف خدمت به زندانیان کرد. مشارکت ولما در امور مسیحی به اندازه‌ای گسترده بود که تلاشی برای تخفیف مجازات اون به حبس ابد صورت گرفت. مبنای دوم این تجدید نظرخواهی شهادت روانپزشکی بود که ادعا می‌کرد ولما از اختلال تجزیه هویت رنج می‌بره و اون در گذشته قربانی سوء استفاده جنسی بوده، اما در نهایت قاضی قانع نشده بود. ولما در 2 نوامبر 1984 اعدام میشه و قبل از اعدام بیانیه‌ای منتشر میکنه. میدانم که همه درد زیادی را پشت سر گذاشتن، تمام خانواده‌های مرتبط، و من متاسفم و میخواهم از همه کسانی که در تمام این 6 سال از من حمایت کردن تشکر کنم. همچنین درخواست کرده بود که از اعضای بدنش برای پیوند استفاده بشه و قرنیه و برخی از بافتای پوست اون اهدا شد.